دوستا امروز یک قصه حقیقی نهایت شرمناک نهایت تعجب انگیز بلده شما منم و شما خبر ندارین هیچ کدام شما خبر ندارین یه واقعا تازه دو سه روز بشه دا یگو علاقه علمدار روड از مایلو ट्रस्ट بالتر یه واقعا رخ داده ما بخوایم که می واقعا را شما دغور گوش کن بزمزی عبرت بگیرین بز احتیاطایش هم مگم احتیاطی تدابیر او رواجا که دمین از رای مطابق از او شما را احتیاطی تدابیر شم مشوره میدم یک آدم تاینا منزل خوره دا کرایه داده دا بالنا منزل خودون چی میشنه همین خانواری خوره بچه اما و بچه خاله و بچه کاکا بسیار د اخلاص سمینار خدمت منا یک بچه میشی خانیز نام مکتب ده تقریبا هر روز بسیار صادقانه اینا اور پابند کده بود که رو یا چشت یا شاو تو بیا خانیز مونان بخور دیگه اور بسیار خیالم مکاد خرج تعلیم معلم شرم درو برداشت مکد انجیش خوبیا مکد چونکی رشتہ دار ہے دیگه بدون ذکر احسان کنه بچه می خوره بسیار زیاد خیال مکد خوب کلو خیال مکد تا برش موتورسایکل گرفته خوب اسکڑا برش جور مکد خوب کالاها برش جور مکد دیگه اینا خودون چی گو چند روز پیش پورا فیملی بلده ویزا اسلام آباد موره ویزا یک دنش بوده دیگه شم مگا بوری چکر بوری بس چونکی بچه اما هزار چیز خبر بودک تقریبا روزانه همینجی بودک و همسایه هم تاینا منزل خوب خبر داشت که اینا یه بچاری بسیار خوش داره دیگه امو بچه کسته ما یا دروازه رو ټک نخود خو به خبر می نزه مگه ماما یم گنا خانه مزو تاینا منزل والا گنا خانه نیه بیا پیش خمایه لیکن بال موره دمی خانه بوده خدا خبر چی غیتا چاپی را برده کاپی کده بوده دروازه را واز منه تیلا انامی بوند پیسے بچاتی کلدار ڈالر مالر تمام ازنا از 1 کروڑ روپے زیاد بوده امینا را جمع کده موبرا البته قنجغیش یک اندوال دیگه شم بوده که او حالی فهمیده شده که از مریابات نبوده او هم قنجغیزی بوده خو اینا اگو یک هفته بعد خانه مایا امی در کم معلوم میشه که اینی چیز نیه اونو چیز نیه آخر کی بایی معلومات نکی امو گران چیزا منا هیچ کدام شم نیه خو بسیار کلو پریشان میشه بسیار قدر پریشان میشه احتاط منا فیلال گیری کس نمگا خوش قسمتی چیه که روی بوری اولیش کیمره لگی ده پتکی مورا امو کیمره رسیل نه فهمیده میشه که امو قریشی امو قجک بچه دیگه منی بیگ سامانارا منی موتورسایکل اشته مورن
مزستاینا منزل پرسان کی بچه می مکایم دا بوده مگانو فلانی روزم دا بوده میشی مگه بال رفت با خیال کدوم شما چاپی دادین مگه قرار خانه رو باز که درون رفت گندوال دیگه شم خچ خاطی بود خو اینا سر ازنا درک مشه اینا کستا جیولری برادری را خبر نه سونار برادری را سونار برادری نشانیایشی د بروری موگه زرگراره د بازارم موگه که اینی رقم طلا اگر سودایی امات فوراً خبر کی بس دیدین که د هر دکان طلا کیمرا لگی ده خود بروری یک دو دکان طلا رکی بلده سودا مبرا اونا لیڈی خبر بده کوشش بنا کی بچه رو بیشندنه وی بچه هوشیار بده ابزاردو دکان خود برنه از دا کیمرا است فوتو موتوش بزنا زرگر برادری رو خبر نه زبات بس خودون زنا رو خبر نه اینا بچه میخوره میگره بچه میشی کسته دا قراری مبرا بزن بچه نشان میده مگامی اندوال تو بوده مگان مزمورا از خانه زو از بروری بدون واویلا بدون کچرایی بدون شرشور بدون بیعزتی हम पूरा सामाना लैपटॉप मोंड डॉलर मालर हर चीज बता بدون नजदीक एक रुपये شيء سو कदा बशा امور پس میاره این کلان مسترا یام دیگه این خود از این معجزه आहे ना एक रुपये شيء सुनना شده امین یک دونه قول کلانات یاد ما مگه کی البته هر غیدی تر نیه او آدم همی تر گفته ما باور ندارم که هر غید همی تر باشه ایگو غید همی تر مشه مگه کلانترین دوکه تو را مو آدم میده که تو کلانترین اعتبار داری بلیش نمو قابل اعتماد ترین آدم تو تر کلانترین دوکه میده گئی تر مشه اینمی چیز را احتیاط کنیم कि खब इना लिए एहतियाती तदाबीर चीज़ मगम इधर उर्दू का मगुत खून सफ़ेद हो गया ना मगुत खून सफ़ेद चुदा यार बिरार दर्द बिरार न मुखरा कम नकला दिगरम मनो फैमिली दर्द फैमिली न मुखरा रिश्तेदार को सियाल दरी न या पेशपा एक दिया कदम न इना लेने जी तजावीज़ अस खुद मचीज़ा आजकल कैमरा बसियार ज़्यादा اقسام شم دا ارزان هم دا خوب क्वालिटी आश हम دا ना कुंज खाना आदम फुटकी कैमरा लगंदा में तना ये नकस रेजा चिप तो बनेश में लगा 8 GB 10 GB जाए मना یک مشورے از میں کی کوشش کن کہ ہر کس کی وسترا دبلے دروازے خو منے خانے خو کیمرہ بھی لگانا تاکہ دگلیای مو هم دوزی مزی کم ترشنا خو بعض اوقات دوست چالاک دیگه ما دفتر एच डी पी बिलेसरी डॉक्टर जुमा की बुदी कॅमेरा दاشتی باوجود از که کॅमेरा दاشتی नलके वॉशरूम मजमोरा कंदा बुरदा بود مزدا کॅमेरा की तो قدی روی خور فول پیش کده خلاصه شناخته خصوص از چال ډال خو یک تنه شیر چیز هم شیر نلके پلاستیکی ټوټی निगमा अमीर शुमार मशवरा में तो मार्कस की तवान चेस्तादार जाए हज़ारा टाउन आलमदार रोड कोशिश किन की कैमरा भी लगाने कैमरा बेरे खाली को भी लगाने यक बुलुक दुजियाई मोटरसाइकिल यक बुलुक चीज़ाई दिगा अमी खातूनों मातूनों की माया अज़मो मना इकेम द खाना तना बदा खातू टक टक कदा हम जुबाने की ना हमेशा मना जो अभी चाय गिरफ्ता या तुशनश दोम ایکه ما دیگه د عمر خو از نوات بالا بیچاره تا شور مخراتا پای مشاتا او میارتا خو بی از خانه یک بلوک چیزاره مبرا قیمتی ترین چیزاره از سنرزاره شاید او آدم که برده دیگو جای سودا نتنسته کسیش نفهمیده کی چیز است چیز نیه دبلی ریڈی میڈی والا د 500 1000 سودا کده بشار لیکن ازمو او بسیار کلو گران چیزا بود نه
इनाले हमसे खातिर माम गम की या खो कैमरा कोशिश किन हर कस की अजवाज शस्ता कैमरा दे बरे हिफाजत पूरा गली बरे हिफाजत पूरा आगेल دویم گبیه کی مارکس کی د یو اولی امسایه یا وقت خونده اولی نیه بیرار شم کی بایا وقره شم کی بایا رشتہ دارای خونده خانم کی بایا معذرت کنه بگلاله مو اجازت نداره که تو بوری دروازه رو باز کنی بدون ازی که خونده خانه گفته باشه که یعنی فلانی مایا چاپی اولی رو مورد ده اگر वो आमादक बस बेल की बाय अलबत्ता दरवाजे बरोरा दरवाजे बालना मंजिल रस बरो फुल कुल्फ किन या कि एहतियात में इनमिया की बेल की वज मैंने अवली बाय द बालना मंजिल बोरा ताकि फामिदाश ना की रफ्ता दुयम मशवरे हमें बुद की खोंदे हम साया कस्ता खोंदे अवली एगो रिश्तेदाराई शरर नहीं लकी द गैर मौजूदगी शबाय द खाना बोरा سیوم هم گاینا عدد ازرگی امیر اسلاکن مو خو ای छोटा مام خوردم یک دنه مهاجر را تازه که مات پناه دادم کی از بعدو فری شد از خانه یک لوگ چیزار تو ذکر دا بود خبر पैसा دا कुछ है ना मो हमेशा कोशिश नहीं की पैसा रताई ده گوشی گلیم چقی کنی چاپیره یک مهربانی کی نزی پیشم میگم تر قصه شده که ما آدم تبالی هم غلطی خور قبول نمونه از ما ولتا ناراضه امی چاپیره روی بروی یه گور اشتدار خودتای گلیم نیلین مهربانی کده امی طریقو اسو جای نیلین امی چاپی دروازه اولی را چاپی الماریا را हम पैसा रुई बुरी रिश्तेदार कोशिश न किन कि अजमेन अलमारी अजमेन मैंने चाइना की चीनी एस्टेन बार किन पैसा बुरने अजमेने जू बंडल पैसा बुरने एक 10,000 मिग्रेन दिकेश वापस मिलें अमी रुई बुरी यगो कस वक्रे शमाम की भाषा रुई बुरी यगो कस हम पैसा बुरना किन चापीर दई गो जाए नहीं लें अमी से एहतियात रहा माँ شمور مشوره میدم که میشه احتیاط را مهربانی کده کنین و اگر اینمی خدا نخواسته هوشیاری نمکد خالی بعض آدم خبر داره که طلا گم شد باید एकदम یونین زرگرا رابطه کنی نه دیگه علی دلار مالر روپی موپی یعنی چیزا گم شد بور اگر طلا نباشه بس یک مهربانی کنین که امی طلا ملای خورا نکن دیگه یا قومی قصد کلو طلا ایج نخرین یا خوکی میخرین بزگو ترجای خفیه خانه دا خانه جور کن کی سوای یک دنه نفر رمون خبر باشه یا دو دنه نفر زیاد خبر نباشه چونکه گوش هوا اگر دوز موزما آدم د بدماشی هم میخواست ببره خب خانوار خبر نباشه که نشو بیده نه اونو جی بورن ما بیگر چاپی صبر ما برید واس کنم و دغه جان دم کې د خطر به دم نه دیګه خو ما د یاد مې دیګه ما قدا سنجاز مارکیټ مې مدم ټیم افطاری بود قدی حسین پشی عجیب حسین پشی بسیار انسان خوبه قد زو خداحافظی کردم رفتیم صبح شمادم مگه بایی شما که رفتین دو نفر گاز تایی چادر خلاشن کو برکت موتورسایکل از گیر ما گرفت ما چاپیشی که دادم خو موتورسایکل خو گرفت خاصا چم دادم مزو که می ماره میز آن چوکیدار آتی قربو میخواست که نیگو کار کردم گفت آتی قربو نشتم گفتم بایی موتورسایکل از ما دل گبر گفت خاصا چم دادم خد خاصات مقصد خود وقتی که آدم مشواری منا خو یک موتورسایکل از جان آدم زیاد نیه نه لیکن دمو احتیاطی تدابیر که ما کتم دخانه کنیم کیمرا بھی لگنین دیگه کرایه‌دار خونده خانه را رشته دارای شر د غیر موجودگی شنی لک خانه بوره سیم می چاپی ماپی را یگو دروی بوری تمام کس امی چاپی را یگو جای قایم نکن هر چی که وقریشم باشه دروی بوری رشته دارای خو بچه خوار بچه برار بچه ما بچه کاکا بچه خاله بچه ماما همزو پیشنهاد دفعه گفتم که مال خو مضبوط بگیرین همسایه خو دوز نگیرین دیگه هر چی که خوب احتیاطی تدابیر کنین همو بلده خودن شو فایده یا خو بعضی قصه های دیگه هم دی چند روز مردم هم ده پیش ما شکایت کده از دست برار خو از دست خوار خو
یا خوار از دست بیرار کو شکایت کده یا بیرار از دست بیرار کو شکایت کده یا ریزه بیرار از دست کټه خوار کو شکایت کده یا دوسری خوار از دست یک بیرار شکایت کده دیگه اونا حالی نمیشه گنجایش اونام کم دور درازه مضمون چیزا را ده یگو ویدیوی دیگه میکنم امیدوارم که تمام شما مزدوزا محفوظ بمونین امی احتیاطی تدابیر را بلش غور کن ضروری نیست که بس مرا گوش کن یا قبل از این از ما شما رو مشوره دادم سلامت باشین بخیر شین